سبا مامان سبا نزدیک سبا نشو. چیزی نیست. من میخوام برم پیش آروم مامانم. باش سبا آروم باش سبا لطفا سبا چی شده؟ سبا آروم باش سبا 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 چی شده؟ چی شده؟ سبا بلم کن میخوام برم پیش مامان. ببین دارم چی میگم حرفامو گوش کن درو باز کن درو باز کن. سبا لطفا سبا آروم باش سبا دیگه یک کلمه هم چیزی نشنوم. تو کثیفی منو میزنی. به همه میگم که منو زدی. به مامانم هم میگم. مامان سبا جلو نیا. سبا چند بار بهت بگم مامان. مامان میخوام برم پیش مامانم. مامانم رو صدا کن. خدا رو 1000 بار شکر. امروز وقتی تو دستای شاروخ دست دخترم رو دیدم دیگه خیالم راحت شد. امروز بالاخره آرامش پیدا کردم نفیسه. کریم دخترمون امروز چقدر خوشگل شده بود. آره بعضیا یه جوری تعجب کرده بودن که انگار قرار نیست هیچ وقت ازدواج کنی. عروسی کردنش خیلی هم آسون نبود نفیسه. شاروخ صبرش زیاده که قبول کرد. بسه از این اخلاقت خیلی کلافم کریم. تو هر چی شروع میکنی از شاروخ تعریف میکنی. اینطوری وهم برش میداره. لطفاً اینقدر جلوش تکرار نکن این چیزا رو. بس کن نفیسه چی میگی؟ دختر ما خیلی خوب و خاصه. بعدم تنها وارث ثروتمونه. ماشاءالله داره خوبم میشه. اصلا میدونی تو کل این روزای عروسی یه بارم اذیتم نکرده کریم. کیه این موقع؟ چی شده دختر گلم؟ مامان شما کجا رفته بودید؟ مامان این آدم خوبی نیست. از اینجا بیرونش کنید. نمیخوام پیشش باشم. کیو داری میگی تو؟ اینو میگم مامان. این آدم خوبی نیست. سبا این زد تو گوشم. دارم بهتون راست میگم. سیلی زد تو گوشم. شارو تو گوشش زدی؟ من ازت این توقع نداشتم. بیا خواهر بیا تو هم ببین پسرت به دختر من شب اول عروسی چه کادویی داده. نگاه کن فقط. چه فکری کردی روش دست بلند کردی؟ نفیسه کریم تو ساکت شو. مگه دختر ما بیکس و کاره که هر طوری دلت میخواد باهاش اونطوری رفتار کنی ها؟ این دختر ماست. بیشتر دعواش کن. برای چی دختر ما رو زدی؟ زندهی اینطوری نیست. حمله بهش دست داد بی‌تابی میکرد. گفتم نذارم بره بیرون. دروغ میگه. بس معنیش اینه که روش دست بلند کنی آره؟ من نمیخواستم بزنمش فقط. حال سبا خوب نیست. حواست بهش باشه. کریم باشه شاروخ از اتاق برو بیرون. خواهر شما هم لطفاً برید بیرون. بیا پسرم بیا بریم. تو هم شورشو در آوردی دیگه. انقدر تو دخترت شلوغ بازی در نیارید. من شلوغ بازی در آوردم. من دارم شلوغ بازی در آروم. میارم. لطفاً هیچی نشده دخترم. هیچی نشده. آروم باش. مراقبش باش. عزیزم خوبی. सजना वे दिल नया लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नया सजदा वे रावा चकलो के तेरा